با عرض سلام و خسته نباشید خدمت بینندگان عزیز. امروز در خدمت دو تا از پیشکسوتان روستای خاچک درمیم. خسته نباشید حاجی، خودتون معرفی کنید. تشکر، خیلی ممنون، خیلی خوش تشریف بیاردن. قدمتون مبارک از اینکه شما را از نزدیک زیارت کنید. بنده غلام حسن عباس نژاد، ساکن خاچک، عیال بنده حاج خانم زهرای کرد، خیلی لطف کردن، محبت کردن، روشن کردن خانه محقری ما رو تشریف بیاردن. خاچک اصالتا دو طایفه دارن، زاغ پشت و سیاه پشت. پس هم دارن خاچک، مثلا فلانی زاغ پشت خاچک، سیاه پشت خاچک. از کجا بیمونه این دو طایفه اصالتا این میشه پسمن هم من بیشتر خاچک در معنا کنه که دو تا براری بکنه، یعنی پدرشون یکی به اولاد داشته، یکی چش زاغ داشته، یکی هم تیره تقریبا سیاه چهره بگی. اون موقع که شناسنامه چیزی نبود تا اینکه رضا شاه اولین سفری که بود در ترکیه پیش آتاتورک بوده که ملت شما سند مدرک چیزی دارن و فلانی دارن. رضا شاه اولین سفری که بیرون ایران دستور چیز را داد، آمار سجل احوال را داد. اون موقع چیزی داره پس من نبه که فقط بنده مثلا اگه کسی پیدا کنه مثلا بتونه غلام حسن غلام حسین پخش بده در سرتاسر ایران. بله من دارای شناسنامه و دارای مدارک قانونی بنده بود. من جمله اینا که بیمونه در محل منطقه کجور هر روستایی که بردن بودن آقا بله اسمی اولی به جای خودش برای شما بنده یک شهرت دیگر داره. این ریشه شما چی از چجوری بیمونی چجوری نیمونه. پیران اون زمان بودن من جمله خودی پدر خانمی بنده که نورالله معروف به نوراک هسته بخواد پیرا بودنه که اما از یک پدر مادر می منتها پدر ما دو تا پسر که داشته، یکی زاغرو زاغشش و یکی سیاه چهره به رضا شاه که بیمون که عمر بیده و شناسنامه هاده چه سر مامورین رفع آکنن خلاص آکنن بودن ها هیچ مانی نیه. اون بچه هایی که از اون زاغ به وجود بیمونه اما علم زاغ پشت، اونایی که از اون سیاه به وجود بیمونه اما علم سیاه پشت. من جمله این سیاه پشت زاغ پشت به همین منوال شناسنامه صادر به ویدیو اسم دیگه برمانسته. اما هرچی میرکم که در جنگل و مرتب و مزارب و اینها مشخص ندیگه. همه زمین های ما همش نزدیک هم، سیاوش زمین و داغپشت زمین نیست که دو تا برادر بینن که اون موقع مثلا سوا کردن زمین های خودشونه در این همجوار هم دارن. این مرتب هم مالی همین داغپشت و سیاوش دارن که اینها که آقایون که حشمدار بینن بحریجه دانه و ماریکینی محب سیاوش داغپشت. مثلا هر یه نفری اون موقع بدن 12 ششترم نمیشه به نظر ده بود. مثلا یکی رو ششترم رسیه روحان، یکی رو 12 رسیه، یکی رو 13 رسیه که توزیع کردن بین حساب ماریکین واحد وزن الان گرانه کیلو مثلا گرم اون موقع دادن درم و 12. بعدن اینا بینه که این محلی بینه که این 13 و 6 خود چی نفعی برای اما دارن بطنه پس آدیم به کت خدا بینه بودن به کت خدا به حساب همیشه از طریق ادارات غیر ادارات اینا هم شونه کت خدا شونه دیگه. این اقلا خرک مطبق کت خدا بود دیگه. این دیگه مردم همه رد کردن آدم الان هم که دیگه از اون مسائل دیگه هم رد بده دیگه. الان هر کی پسند دارن مرتش شرابگاه دارن اونا که پسند نارنو بوده هیچ ادعا هم ندارن مثلا این. بعد ما بقیه اینا آقایونی که در اطراف میمونه و بالاخره گمخیش بدن و زن بردن و زن بردن و دیگران همه ما یکیم درجه فرمینه یکیم. طبق اطلاعاتی که اما مثلا از سمت زاغمرز پیدا کردیم تحقیقاتی که کردیم وشون گفتن که اما عبدالملکی می اونا عبدالملکی گفت عبدالملکی می اما اول کجور داره می
گفتن اما اول کجور دویمی از خاچک اما بردیمی اوجا آفرین بشون گفتن آفرین. اگه این درست و زاغ پشتا یا سیاه پشتای خاچک هم عبدالملکی بودن. عبدالملکی بودن درگیری خود زمانی نمیدونم کدوم سلاطین بگیرن اما قاجار بگی که اصلا زیر سلطه قانون شاهنشاهی دنی بنن اونور ترکمان ها فشار آوردن اینور زاهدین فشار آوردن بعد چیکار کردن دولت متوجه به خود مرد خاچک یه آدمایی غیوره درن یعنی واقعا بزن بهادر و غیوره درن ویشنه بوده ما شما برین آجا با اون ترکمان رو برو برین و چیزا کنین و فاتح ببین و الان زاغ مرز از همون روی فامیلی زاغ پشت بره بشتن زاغ هست اینا بردن و جمع کردن و بساط کردن و به طور کلی اونها در کل از شیراز از شیراز از شیراز شما حتی رقص هم داره نجا رقص چوبی این نوع رقص کردیه این هم یک سند دیگر هستی که این منطقه اصالتا کرده مثلا این منطقه داره فقط ما خواهشم با کجور چوبی کشم جاهدی که بلد نید نه با کمربند دارین و بعد ایمانی جایی همینا سکونتشون اول دامنه اون هلوکون در اونجا سکونت داشتنه بعد اونجا زلزله بیمون و بساط بیمون و تخریب بده و بعد بیمون اینجا سکونت پیدا کردیم یعنی اول خاچک اونجا بگیم اون منطقه اونجا چیزا اسمش مشخص کمربند نه کمربند نور نه یعنی دامنه هلوکون بعد این منطقه چه آثار باستانی داشته که حالا با همون یا مثلا از بین برده؟ والا ما اینجا از همین دامنه اول محل یک روزی من خیلی نوجوان همین میدون اصلا من با غروبی 3-4 نفر کول کشتی بشنی پشت در رو غروبی برای ما خیلی جمعون مشکوک بگیم آقا اینا نیست بکن الان کجا داشته بودن مستقیم بودن آفرلکو مادامه برگردن آفرلکو من فوری پشت سرشون بردم ویشن همه سرگرم بین و اینا و من گفتم که شما هیجه منده چاه داریم گفتم ما چاه برای چی چاه ما درست مدار بید ولی نشون ندام گفتم من نه چاه دارم به چی دلیل شما چاه کنید و میگن که ما دنبال کشفیات در میو از طرف شاه غلام رضا ادعی بردن برای کلار دشت اما بیمی هیجر کشف بکنیم اینجا الان بردن شما ببینید مشخص هست جرم آهن زیاد داره اینجا کارخانه طلاسازی بیده در همین کوه بعد من یه روز ساعت پیش کردم با اینکه الان نوجوانم که کمتر دارم بعد شما خیلی کوشش کنید اینجا چه خبره گفته که این سنگار که ببینید جرمه هایی که ببینید اینجا کتبه برای اون موقع در حدود 2000 سال پیش برده فروشی یعنی آدم هم مثل فرد فروش حساب اینجا یه چای دارن تو قلب این کوه این کارخانه داخل این کوه هستن اما این چای رو که پیدا کنیم بطن بیاین بور این کارخانه امکان داره که طلای موجود هم در اینجا کتبه یه سنگ زرد هم واجه رگه دارنه و همین همین سنگ طلا بردن ایجو طلا درست کردن و بعد استخراج کردن دیگه الان هم بوجه مشخص تمام جرب آفن کاملا من قانی آورده بوده که این بالا نریختن جرمه ها را که بیا اینجا چاه مسدود پایین دست بریختنه که چاه آزاد بوده من به این وقت کاملا ده مشخصات شده گرنه ولی شاه رحمانی بچه بمی بازی کرده میشی بیر گون مونگی تمی و کو بازی کرده میرس میاد شاه دارنه برای سند دگر میپارا کرده سند دگر می بازی کرده میپارا کرده مسدود کرده بعد بطور میگه نه جو چاه ناره بگم ما بیم میجه این کشف بکنیم که این مثل این که الان هم تو چیز ده بوده میراث فرهنگی مثل که ثبت آفرلکو باقی جزوی کجور بوده تو اون سند علیخان دفسالار نوشته علی دفسالار کجوری محمد ولی خان سپه سالار چون کابونی
یعنی مرکز اگر که شاه عوض بده و اینجا بعد 6 ماه اشونسونه که آقا شاه عوض بده چون ارتباطی زیادی نوشتن یکی کجوریه که در نخیر غیور و اینا نه روز جلوتر شه بردن بودن آقا این کار هم شه کنی دیگه نکنه بیه که با تیر و تفنگ و دستور دادن بر هر جنمرده بینی بزنین بکشین اسیر بیاردن اسیر انگتن اودنگ دنی چیجوری و با چال داشته یکی بیاردن چالی دل دندتون اودنگ را انگتن دریای خون برده دریا دست به تیر یک قرون هوا دی زن